این آمدیم به قریه قلعه قادرو. والله این برقی های برج برقی رقم خاصه خوری میکنه. ای جگر هستی کو، این مرچای تازه هستی کو. چقدر گپ نیک که وکیل صاحب بیجا ششتگی ما اصلا خبر نه دیگه این حال یمی ما هم خوب از این شاید یکم یکی پرچه یاد مای دیگه زیادتر شد. یعنی که از امیال اجدار می این زمین ملک از آدم بوده که در زمان امان الله خان مرزای از امان الله خان بوده. به نام خداوند یکتا و مهربان. هموطنای عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و وطندارای ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنید. سلام و وقت شما بخیر باشه و امید میبرم که همچنان این گزارش برای تماشا کردن انتخاب کرده باشید. هوا خیلی سرد شده. باز من که میگم هوا خیلی سرد شده دیگه، باز ملامت خودم میشم به دلیل از اینکه نه جمپر پوشیدیم، نه واسکت، نه کدام جاکتک خزانیم. اما یک چیزی را من باید براتون یادآوری بکنم که کل چیز آوردیم که خود در موتر ماندیم، چون یک ذره همون احساس گرمی کردیم داخل موتر، حالا که پس پایین شدم فهمیدم که نه از این بعد میپوشم دیگه نمیشه. در گزارشام باید بپوشیم یا جاکت خزانی را یا واسکتک یا یک جمپرک نازک. به هر صورت ما مصروف خواندن پیاما بودم. یک چند پیام میخوانم، اگر باقیش مان باز در یک گزارش دیگه با شما حتما او را میخوانم. در گزارش قلعه بختیار چند نفر که پیام کرده کوتاهش هم میخوانم، زیادش اگر نتونستم. تمیم جان مسافر گفته سلام حفیظ جان قن، ما به شما افتخار میکنیم، شغل شما بسیار عالی است، خداوند شما را حفظ کند، ما شما را دوست داریم و ما افغانستان را دوست داریم. تشکر تمیم جان عزیز. و یک رفیق دیگه من با نام اسماعیل شجاعی گفته تشکر لالا حفیظ که زیبایی های وطن را به تصویر میکشی، باعث افتخار ما هستی. لالا جان تشکر از خودتم. یوسف امانی گفته حفیظ جان نظر نشوی، لالا چقدر در مسلک خود عالی کار میکنی، چقدر گزارش های سرگرم کننده و امیدوار کننده میسازی، ان شاء الله همیشه موفق صحتمند باشی. برادر عزیزم با امید افغانستان آباد و با عزت. تو بیایم که کمکی طرفم بیایم که حال کدام موتر یوسف نبید جان ما. خب انیتا امیری هم گفته تشکر حفیظ جان، گزارش‌های زیبا و موفقتان، زیبایتان موفق باشین همیشه. خب هوملند یک چی است، اکانت است، در حفاظت باشید. حفیظ عزیز گفته همیشه عالی و مقبول. دکمنت دادن حفیظ جان بسیار عالی. تمنا گفته حفیظ جان بسیار عالی، خیر بینیم، مگر چندین بار تقاضا نمودیم که در منطقه قلعه خواجه گذرگاه برنامه تهیه نمایید، نکردی. بازم تشکر. خب قربانتان، وعده هست که قلعه خواجه هم میریم و با شما گزارش آماده میشیم. به همین شکل هم دوستای دیگه هم تشکری کردن. قریه قلعه قادرو را که قسیم حیدری گفته سلام خدمت شما، میشه گزارش از دالمان قریه قادرو بسازی، تشکر حفیظ جان، موفق باشی. دیگه‌اش نمیخوانم، بازی دور دراز میشه. اینما خیلی پیام‌ها رو من میخوانم، کامنتار در پایین ویدیو هر کدام شما نوشته کنید. این قسیم جان عزیز، چند نفر دیگه هم گفته بودن قلعه قادرو، این امروز آمدیم به قلعه قادرو. ما همین تلفنک خود در جیب خود بانم و باز ما شما زیاد گپا داریم. صحیح؟ خب آرزوی خوشی و خوشحالی و خوشبختی شما را دارم. این آمدیم به قریه قلعه قادرو. قریه قلعه قادرو در کدام قسمت کابل موقعیت داره؟ ما بر شما باید بگویم. مربوط کدام ناحیه میشه؟ ایرم بر شما خواهد گفتم. و اینی سرک که شما میبینید در پهلوی قصر دارلمان که از طرف دارلمان، سرک دارلمان از طرف دیمزنگ میایی، باز از پهلوی قصر دارلمان دست چپ یک سرک رفته مستقیم به قلعه قادرو هست. اینی دیواره که شما میبینین البته اینجا مربوط چهاردی زمین میشه دیگه، دقیق دیگه دیدانا و پشت سر دیدانا میشه، یا بین دیدانا و قصر دارلمان هم گفته میتونیم. این قریه قادرو را شاید هم نام اصلیش چیز دیگه باشه. کسی که برای ما گفت که پیشتر اینجا یک رفیق ما بود، او کسی که به ما قصه کرد گفت که در اصل قلعه قادرو اینمی قلعه است. از هم دیوارایش معلوم میشه که بسیار سابقه است. اینجا یک قلعه بوده به نام کسی که قادرو مشهور است که نام مکملش من نمیفهم، شاید داشته باشه،
باز اینجا را به نام همین قریه را به نام قادرو مسما ساختن. یک قریه که بسیار خرد، زیاد کلان نیست اما بسیار آرام. از اون وقتی که ما آمدیم میبینین این سرکش یک 15 دقیقه بعد یک صدای موتر میاد، این تیر میشه، ایسوس میره، دیگه قدر چیز نیست. بیاین کم پیشتر بریم. با سلسله گزارش هایی که ما همیشه داشتیم بعضی کسا گله کرده بودن، باز ما هم دیگه یک چی میگن یک کار نو کردیم. کار نو بگویم البته در گزارش های خودم که کامنتار هم میخوانیم دیگه زیاد، باز به خاطر که معلوم شود که کی کامنت میته کی نه. هر کس باز میگه والا من کامنت دادم اونجا معلوم شود کسایی که کامنت میته کسایی که کامنت نمیته. این قلعه را که ما بر شما گفتم دروازه‌اش همین دروازه اما دروازه‌اش تبدیل شده دروازه سابقه نیست. اینجا یک قفس هست، من نفهمی قفس چی است اینجا شاید من نفهم، شاید از مرغ باشه، شاید از چیز دیگه باشه. خب اصل که لوحه اونجا از بیایم طرف لوحه باز امروی رفیقا قسم میکنیم اینجا یک کوچه است و در این قسمت هم لوحه از بخوانیم دیگه. نال وزارت احیا و انکشاف دهات برنامه همبستگی ویلینو شورای انکشافی قریه مرزا عبدالقادر. ایره میدن نام اصلیش هم پیدا کردیم. نام اصلیش هم قریه مرزا عبدالقادر، یعنی این مرزا بوده عبدالقادر بوده، باز این بعداً به نام قریه قادرو مشهور است، یعنی شهرت داره. خب این نامش هم پیدا کردیم. این نمی کوچه را که ما زیاد یک 3-4 دقیقه که ما اینجا بودیم نام خدا در این کوچه زیاد مردم رفت آمد میکردی که کجا رفته این کوچه من هم نمیفهمم و کدام بخش این منطقه رفته. به هر صورتش اونجا یک پیتاو کرده یک چند نفر بریم طرف ازمو یک دقیقه بس کنیم که چی گفاست. خب پیتاو خو کردین دیگه. السلام علیکم. جور هستی باش دیم باینتان بشینم. صد خوب است بخیر هستی. والا بشید. والا قریه دیگه نما تو مزه میتنه که تو یک جای بشینی که هفته و در میروید بخوره. ها؟ چی گپاست خیر دیست؟ خیر سلامت باشی، زنده باشی. نامتان هم بگویم. نام ما سید مهدی سادات است، باشنده قریه مرزا عبدالقادر. سادات صاحب خانه دیگه همیجا است. خانه همیجا است بارش بله. همی دروازه سبز که بله. این مربوط همی دیوار سابقی همی قلعه مرزا عبدالقادر دیگه. بله. در داخل شد خود زندگی میکنی؟ بله خودم. کرا میتی؟ بله. من گفتم از خودت هستی چرا خم خیر خیشای خود عبدالقادر خانه میشی؟ نه خیر نه. کدام قرابت هم نداشتی؟ نه اصل جای ما از دیداناست. اصل جای ما از دیداناست که اونجا خانه پدری بود. برادرها روز به روز نام خدا اولادا که زیاد شد دیگه جای ما تنگ شد. باز خانه را فروختیم باز. اما تو تیپ شد هم یک برادرم آمریکاست یکیش یونان است. 3 تا برادر هم اینجا هستیم. نام خدا. والله خانه. همین تشکیلات که زیاد شد با جنجال هم زیاد میشن. تعداد که زیاد شد هر کس میره میگه بیادر من میرم تنها زندگی میکنم دلم با اسکیله. اما تو یک چیزه. چطور بیادر ازش کمک میکنه خیلی وقت کمک از دیگه. والا خوب است دیگه اون بنده خدا اونجا هر جای مشکلات زندگی خود داره. خود نزد به اینجا با مراتب خوب است. میکنن خانهشون آباد بعضی وقتا میکنن دستشون به میکنن. اونجا دیگه اونجا پول آب دارن باغ دارن. دقیق یک چیز تکسی است موتر است سرک هم که تیر میشه میگه ما تکسی موتر میگه یک چیز از خود در خارج اترم نیست که گفتی اون مردما اونجا دیگه پیسه در درخت دویزان باشه او قضیه نیست. اما گپی است که اونجا مشکلات خود داره. مشکلات همه یک مشکل داره. قربانت بیا خیر بیادر دیگه ما اینجا چطور رفته و مزه میده؟ والا خوب است دیگه، از بیکاری کرده دیگه نمیافته و دیگه شیشتیم دیگه کار نیست بود نه دیگه بیکاری دیگه نمیافته و شیشتیم دیگه. خب حالا خانه هم اینجاست؟ خانه دارم اینجا. دو پیش هستین شما؟ دم پیش هست. خب کرا میتی از شهر؟ کرا میتیم. چند کرا میتی؟ ما 4000. کرای اینجا نسبت به دیگه بخش کابل ارزان است این منطقه؟ والا دیگه خوب است دیگه ارزان هم نیست دیگه خوب است دیگه. ما که تو اتاق نداریم یک دو اتاق داریم یک دو تا خیمه زدیم. دیگه ما در خیمه زندگی میکنیم. قربان بیادر ما چیزی گفتم حالا کرا به کلی ارزان شده در کل منطقه افغانستان به خاطر که کار و بار نیست پیسه گم شده.
با او خاطر کرا پایین آمده. توان کرا را کس نداره. ما خودم قبلا دم دیدانات مای 6000 5000 کرا میدیم. دیگه حال کرا پایین آمده زود. یعنی که خب شاهدی هم از اقامت آزان است. به هر صورتش یعنی که نسبت به دیگه جای قدر تغییر نداره دیگه اینجا. نه خیر نه قدر یک چیز. یک چیز. بخیر باشید. قربان اینجا یک ترموز چای هم که می بود چقدر کیف میکردیم ما می گلاس میخوردیم. هیچ مشکلی نداره میریم با دستخانه زود میاد. محبت که کردی برو سعید. باش سلامت باشی. قربان شم. خواهش می‌کنم. بسیار تشکر. خدا نگهدار. خیر باشه. خوش باشه. بخیر باشه باشه. یک چای نان در خدمت باشیم. والا فایزت باشه. این هفته و بی خوب وقتش از دیگه یه هفته و دیگه در این سال باز پیدا نمیشه این وقت. وقتا و دیگه پیدا نمیشه. قربان. بسیار تشکر. خواهش میکنم. بخیر باشه. خب یک چند تصویر ببینید که میازان هم تمام شود باز ما شما هست. خب بیاییم که بریم پیشتر. اما یک چیز دیگه است که پرسان کنیم که بازار این منطقه در کجاست. در بعض جایی که میریم این بازار آدم پیدا بکنه باز جمع و جوش میفهمه که اینجا یک کراچی، یک روتل، یگان برگر، یگان سمبوسه، یگان بولانی، یگان چیزا. اما این طرف خب تا اون قسمت که ما میبینیم که در بچه میخوره چیزی رو نمیبینیم. بیاییم بریم دیگه تو پیشتر. اما یک چای ماندن اینجا حتما امو نفرش هم مهم است که چای آوردن در پتنوس. السلام علیکم. چادر خوب هستید؟ بخیر هستید؟ سرتان خوب است؟ بخیر هستید؟ والا تو چای گرم میاد دیگه از این کده چی بهتر؟ والله دیگه چطور کنیم خب یعنی میگه دیگه می وقت آرام میکنیم یعنی این وقت آرام میکنم و باز گرم که مالای دل ما را آرام نگرفت. گرم که باز کرد چای سیاس یا ساوس ایره و من انداختن یا منتظر کسی بودین؟ دیگه قسمت شما بود بر کس دیگه انداختیم مگه قسمت شما نوش قسمت ما بیا که بگیریم دیگه یک گلاس شه. تو را فعلا نمیتم خب باز پسان بخور. چای سیاس همین چای سیاه را فکر میکنم که در این وقت سال زیادتر میخورن در زمستان. از زمستان جانم به خاطر از اینکه باز چای سیاه بسیار گرم است. مجاز گرم داره بله. یک خود معرفی هم بکن. بسم الله الرحمن الرحیم. احمد فرید مهرابی هستم، وکیل گذر قریه میرزا عبدالقادر. چقدر گپ نیک که وکیل صاحب بیجا ششتگی ما اصلا خبر نه، اما از این معلوم میشه که مردم هم خوب دوست داره که برای چای آوردن این رقمی کتگور. الله خداوند خیرشون بده دیگه. هر جایی که میریم یک چایشون تیار است. امی وکیلان فرق میکنن در محیط و منطقه. بعض وکیلا تیر میشه باز یگام تا میگه باشه من نبینمش، اما باز مثل خودت وارا وکیلا رو تو چای گرام نه. والا خداوند اجر بده. مردم ما خود در اصل خود میمان نواز است، مردم قریه در مجموع مردم افغانستان، ولی باز عمل وکیلم برمیگرده دیگه که مردم چقدر دوستش داره چقدر نداره. طبعا مردم دوست ما داره که در سایه و بیتا و هفته و بر ما چای برن. قربان بسیار تشکر. وکیل صاحب در این قریه مشهور به قادر است دیگه. اگر در اصلش باز میرزا عبدالقادر، قریه میرزا عبدالقادر. نام اصلش خو که در کتابت نوشته است، در وزارت اطلاعات و فرهنگ نوشته است، نامش به شورای ادارات رسمی نوشته است و نام قریه میرزا عبدالقادر است که مربوط به نای ششم میشه. قبلا مربوط به ولسوالی چهار آسیا بود، باز اینجا مربوط به نای شش شد. ولی مردم عوام قلعه قادرو میگن، هم تو ساده دیگه. از کتابت نوشته و خط و چیزا به نام قریه میرزا عبدالقادر است. در این قریه چقدر نفوس داره که همون نفوسش که مربوط شما میشه، همون سایه که سایه که مربوط من میشه حدوداً 864 خانه می باشه اولی، یعنی دروازه، و تعداد نفوس هم تقریبا در مجموع شاید ما بگویم براتون در حدود 2000 فامیل شاید برسه. 2000 همین تعداد فامیل ها را که گفتیم از این موضوع کمک ها اینا سر صدا هست نیست در منطقه که میریم موازی یک چیز حتما و ما میگه ولی تا به حال خو نیست. ما خو الحمدلله در جایی که نماینده داریم، مردم
مردم عوام ما کسایی که مستحق است حتما انشالله یک دو کمک خود دریافت کرده. دیگه جایی برای گله و شکوه نمونده که مثلا کی برای ما داده کسی نداره. شاید یک تعدادی که نو آمده باشن مانده باشن ولی باقی مانده در کلشون به اساس نوبت کمک خود دریافت میکنن. خوب است که سر صدا نیست. مکتب، کلینیک، مسجد، مشکلات او چیزا خو ندارین؟ مکتب اینا خو هست نیست؟ چطور؟ الحمدلله مکتب ما هست. مکتب البته دخترانه است، نسبان است. لیسه هست داریم و 2 مکتب خصوصی داریم در این محل خود. دیگه کودکستان محل زیست قری میرزا عبدالقادر است. کلینیک هست الحمدلله. 4 مسجد است. دیگه آب آشامیدنی هم درست، آب شهری داریم، نل بسیار خوب برای مردم و آب آشامیدنی میرسه برای مردم. الحمدلله کدام مشکل در قسمت زندگی نداریم. الهی شکر که مشکل نیست. بخیر باشین. وکیل صاحب ایجا کدام موضوع بود، کدام گپ بود که آمدین؟ یا که دفتر خو بیازه دیگه ایجا نیست؟ حتما دفتر دارین. آمده بودیم تا تیر میشدیم که برادر لطف کرد چای بر ما آورد. باز گفت یعنی چای بخورین که اینا خدایی کت ما. خدایی بله. بسیار تشکر وکیل صاحب. از چای هم بسیار تشکر. مگم از گر نگرفتن. همین دانم ما شیرین کنم. کدام گفتنی و پیام اگر داشته باشین؟ دیگه پیام همیز خداوند یک صلح و آرامی دائمی در افغانستان، در سر تا سر افغانستان برقرار کنه و همه مردم ما در امنیت، صلح، برادری، اخوت، وحدت، همه زندگی تمام اقوام همدیگر پذیری داشته باشن که این وطن ما دیگه جنگ و جدالی گپا بس باشه. و از خداوند متعال میخوایم که همه مردم افغانستان سرفراز باشن و موفق. قربانتان وکیل. بخیر باشید. بسیار تشکر. بخیر باشید. این هم برج برق قلعه یا قریه قادرو. برج برق حالا خو یک ذره سابقه دارم داخل یک جایک می داشتیم، مثل که در قلعه فتولا رفتیم دروازه را باز کردیم، شاید یادتان باشه که داخل رفتیم هم سیستمای سابقه بود، ولی برجای برق بسیار سابقه باز به اینی شکل است که فقط هم 4 طرفش یک چیز میگیرن، یک سمت مگم اون تو سیستم یک جای بلند از زمین میمانن، ولی هنوز همین معیاری نیست به نظر من، خطر داره. این 4 طرفش هم کدام این یک لینک شم که سوسو یک چیز میز بکنه در یو در پنجره کای جای دیگه گپ خراب است. این برج برقی منطقه سیستم سابقه و اینجا فکر میکنم برقی باشه. بیا که یک سر بزنیم. سلام لالا. جور هستی؟ خوب است، بخیر هستین؟ خیرتیست؟ بخیر است ان شاء الله. خودتان برقی نباشه. ما سرگروپ از یا هستم. ساحه قلعه مسلم و سراسیا و نوابات دیوانه و قلعه میرزا عبدالقادر مربوط ما میشه. ای ببینی. والا برج برق گذاشته یا میکنی؟ و دواره منطقه است. حالا باشه که من چی پرسان میکنم جواب بده. مسئول که هستی، سرگروپ که هستی، جواب بده دیگه. ما در خدمت. اگر بتونیم جواب داده. سوالی بگونی که ده باشه ما جواب داده بتونیم برات. اما پیش از او هر دو گوشت به یک پالوان میمانن؟ یک کمی اساطیری میکنیم. شکست نفسی میکنی هسته؟ بخیر باشی، تشکر. کوچک نواز هستی. قربان شم. خب سمسایی پالوان هم هستی؟ والا سمسایی شده دیگه قضاوت مشکل است. این پالوانایی که صحیح پالوان باشه بازش وقت من نمیگه پالوان هستم. پهلوان یا پالوان آمیانش. گپی است که اینی مردما با وقتش یک پهلوان هستن. اما تو نیست. تشکر، سلامت باشی، بخیر باشی. کوچک نواز هستی، زره نوازی میکنی گفتیم دوستم. قربان بخیر باشی. خب خودت سرگروپ همی برقی هستی. بله همین ساحه. این مردمی که در این منطقه زندگی میکنن در 24 ساعت چند ساعت پرچوی داریم؟ پرچوی ما فعلا اونقدر زیاد نیست مثل زمستان ولی وقتی که زمستان میشه پرچوی یک ذره زیاد میشه چون مصرف های مردم بالا میره. در ابتدای زمستان چون نی فصلش از دیگه خزان شده
یک ماه بعد شاید درست زمستان زیادتر شود. باز یک ذره ببرقای ما به خاطر از این میشه پرچوی ها زیاد میشه که مردم به خاطر استفاده خانه کم است. یک بخاریگک میمانه میگه برو دمی خانه گرم میشه، یا تو یا ما یک بخاری تو بانی یک بخاری ما بانم، یک را دو را داره چالان میکنه میگه برو دمی میشه پرده بازی را دیگه خانه را بخاری چوبی یا تیلی یا برش نمیمانه. مگه باز زمستان که درست مثلا برف میباره یا باران صحیح شدید میشه هوا خنک میشه، باز مردم از بخاری مثلا تیلی یا چوبی یا مثلا صندلی استفاده میکنه، باز پس وضعیت برق خوب میشه دیگه. این حال یمی ما رو خوب ازیم شاید یک کم که پرچوی ها دمای دیگه زیادتر شد. یعنی که از امیال اجدار میتی که پرچوی زیاد نه اجدار نمیدم به خاطر اینکه ادارات دولتی فعلا زیادترش فعال نیست. اگر نه ادارات دولتی از مصرفای ما زیاد بود، فابریکات ذوب آهن بود مثلا پارک‌های صنعتی بیا فعلا اکثریت شرکت‌ها خود بهتر میفهمی که فعال نیستن، با مو ارتباط شاید برق بهترتر داشته باشیم دیزل. نه حالا از قصه نه خبر نشدی حتما به خاطر که برق از اونا رو وصل کرد خلاص شد. خب برقای کجا رو میگی؟ پارک‌های صنعتی؟ بله. خب بخاطر مصرف بالا مثل سابق مثل زمان جمهوریت ندارن فعلا، چون فعالیت ندارن اونقدر بالا. قربان بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. راستی منطقه سراسیار هم شما برق میتونید تن از قلعه قادر از خود قصر دولمان شروع قطعه پیاده اردو از باز از نان بخوریم نه؟ بیا دختر. منطقه قلعه مسلم است، 3 برج قلعه مسلم داریم، 2 برج سراسیار داریم، قلعه میرزا عبدالقادر داریم و نوآباد دیدانا داریم. قربان. یعنی چند منطقه رو میگی؟ دیگه ما 7 برج برق داریم. بسیار قربان. تو باش که اینمی دختره که مقبول نام خدا تو نانای کته کته را انداخته. سلام. چطور هستی؟ خوب هستم. نامک چیز؟ زهرا. زهرا جان قندول. از کجا آمدی زهرا؟ از افغانستان. از افغانستان. این از اینی از کجا آمدی؟ از این قریه؟ نام قریه تان چیز؟ افغانستان. نام قریه تان افغانستان است. نام وطن تان چیز؟ خانه افغانستان. آفرین. اینجا خیر است و این اشتباه نگیرین. این زهرا محبت که نسبت به وطن داره همین هر گپ که بگویی میگه افغانستان. این که مثلا نام قریه افغانستان گرفت اشتباه نیست. این فقط همون محبت و اخلاص و عشق و دوست داشتن که نسبت به وطن خود داره دقیقاً اینمی است در دل قلبش که همیشه در تلویزیون قریم هم افغانستان وطنم افغانستان. این که در تلویزیون میبینه مسابقه را میبینه گپا را میبینه اطفال که زود گریان میکنه هنگام وقت تیم کرکت ما مثلا میبازه دقیقاً اون یک چیز است. زهرا مکتب میری؟ نام خدا صنف چند است؟ صنف اول. صنف اول. درسای تم لایق است؟ حالا چند خواهر چند بیادرک هستین شما؟ 3 خواهر 2 بیادرم. 3 خواهر 2 بیادر. از خود که کلان هستن خورد؟ نه کلان هستن. کلان است؟ خب حالا این وظیفه خمیر بردن نانوایی داشت یا نانوایی باز پس آوردنش دگردن توست؟ چرا ایدگار نمیاره؟ من نمیرم. چرا؟ تقسیم کرده این کارا را؟ خب یعنی از داش آوردی از نانوایی؟ نه از داشت. دانه چند پخته میکنه؟ پیسهش خبر نداری؟ نه. مثلا قبیه بری میاری باز پیسهش پدرت میده؟ خب تو باش که اینا هم سعی کنم که اینا نام خدا ات یک نانای بسیار کلانه مقصد ما دستایم پاک است که نان تندوری نان تندوری مگه فکرم نشده نان تندوری خوب گرم هم است اما گپی است که چیز دستایم پاک است که باز کدام گپ دیگه نزنیم پیشتر من اونجا گرم خوردم اگر دیده باشید کت از این نان دیگه که یک شوروای هم تو بسیار مزه‌دار باشه گوشتنام باشه 1-2 تا کچولو هم سر شوروا باشه چطور؟ بله. دیگه چی باشه؟ چی باشه؟ خودم باشه. آفرین. زهرا مانده میشی خب برو دیگه خانه باش که نانم میجبانم شما خب نان نمیخوری این نان از دیگه مگم صلاحش هم میکنم نه؟ حال قار نشدی سرم که نان گرفتم؟ نه دخترها بسیار مهربان هستن این این طرفشان باریم این از اینجا خود زهرا هم باز کمک میخوره دید از اینجا دستش خداحافظ زهرا خداحافظ. دخترها بسیار قندول همین دخترها بسیار مهربان میباشن بدون شک. همه طور است؟ بله یا صد. خودت اولاد داری؟ نامزاد هستم فعلا. وقت جنجال است. وقت جنجال است. خدر زیاد می. خب نظر به اشخاص و
فرق میکنه. قربان سفر شد بخیر باشین. چاش بزاد باش این است دیگه هم تیار دارم. چی بختا کردم من طرف بریم اتاق نمیرم باز قار نشه نه بریم بیا بیا نزدیک قسمت ببینیم میگه چهار چی بخور. اما من زود داخل نمیبرم تو را بار خطا نشو که تصویر ما صحیح بیاد. سلام علیکم. اما قاسم چی بخته کرده ببینید. اوه نه مگم میریم داخل میریم دیگه کلان است میریم دیگه کلان است. داخل بیا که دوستان ببینن. بیا سلام خوب هستین بخیر هستین سلام خوب است سلام والله ازی که دیگه چیز خوبش که من چپا مانده را قد دوست دارم که هیچ پرسان نکو چی حال داری صد خوب از جانه که جورت بخیر والله این برقی های برج برق کی رقم خاصه خوری میکنه این جیگر هستی کو این مرچای تازه هستی کو میمون داریم امروز. سیاست خودت مختصر برابر شدیم دیگه اصل میمون خودت میمون هستی دیگه. دیگه چند نفر شریک است یادت تا خوردنش در خونش همین دوستای کی جاست. سمسه این خانه هست اینجا برج برق است اتاق نوکری والی است. هم یک چیز دیگه امی برقی را کلگی دیگه اینجا برقی است خب امی برقی را چرا غیر کمی امی خانه تاریک میشه کل گپ بیادر سر برقی مندازن حتی یگان وقت میگه خانهش پر از گندم او خانانات است دیگه که گنانات است چیز دادانشان خوش نیست. مکمل سال که برقش باشه 5 دقیقه که رفت یک چیزی میگه دیگه. نه اورا خال نمیگه من گفتم نه یک چیزی حتما میگه یک یادش میکنه. یک یادش میکنه. دیگه او اصلا دست برقی نیست پرچوی و چولونی یا دست دیسپچینگ است. اگر مصرف مثلا گنجایش باشه ما خوش هستیم که مردم برق داشته باشه چون میترش میگرده مصرف میکنه ما پیسه به برشنا پیسه تحویل میکنه ولی مردم خداوند یارشون بعضی دوستا می درک نداره فکر میکنه که ما در نبود برق خوش هستیم در حالی که ما در بودن برقشون خوش هستیم. یعنی گناه از این مردم نیست و در برق مردم قریه قادرو کرا برقی را ملامت نکنین. برقی میگه من از خوشم هستم که باشه باز برازیا از بالا گفته میشه که مثلا پرچاو کنین که باز پرچایی میشه. نه خاطر جان در جیرانی موضوع اما تو راست نه واقعیت است کدام وقت مستقیم خود چیزی نگفتن نه غیر مستقیم نه هیچ کسی چیزی نگفت. خوب مردم هستن از وکیل تا کاری که خوب مردم است عزت میکنن ما را حمایت میکنن از اینجا نمیمونن که ما چی شیم بیاب شیم بیزار شیم. نه مردم خوش ما از خوش هستیم ما از ما خوش هستیم. بسیار تشکر میرم خوش شدم که دیدمتان عالی شده یا نه شده یا نه نه نشده ها نه اگر شده باشه نان دیار من یک لقمه خودم میخورم میرم چطور اینه والله ایت بسیار مزه ها نه اورا والله من میگم دلش که بیخی که در زمین هم بفته نمیتمش نوش بگی دیگه نوش که باش بگی نانا بگی نانا بگی خاطر جان بگی به شده بود این شریک شود که مزه میته بازی رخ میگه خب مزه دارم شده یک لقمه بودم ها برو من میتمش خیره خود بخوام من میتمش ما یک لقمه بودمش که بگی چه خیر بگی با شما بخوایم پف کنیم میره سرچ صحیح خب بگی نوش جانت کال نکنین نه دلش نگرده که شما خود اونم خورده که بده سعی کنین که جگر است یک جگر که تو بسیار در نفر ما که اکشن جگر خور و همه تو میگه با خیر باشید درسته شده بود یک چیزی نه؟ شده بود بشینین کمی نه دیگه نو قبول فکر کنین من کاستومو پایبند کرده خوردم با من خدا شکر خوش شدم نه چای اونجا خوردم چای همراه وکیل صاحب خوردم قربان با من خدا خوش باشه با من خدا در بعض گزارش‌هایی که من داشتم مثلا از شهر کونه کابل که مربوط ناحیه اول شهر کابل میشه
در او قسمت و دیگه دیغوچک دی افغانان، نواباد دی افغانان، خود دی افغانان، قصاب کوچک میگن دی افغانان در سر زیرزمینی که او رایش رفته قصابی هم از شما اونجا دیده باشین دکانای عطاری فروشی که است در پهلویش. ما در گزارشام بر شما داشتیم از اون منطقه صحبت کردیم. اینی خانه را که آدم میبینه فقط احساس میکنه که ما در شهر کونه کابل هستم، ولی اینجا چاردی است. شهر کونه کابل دیگه او طرف است. این منطقه یکی از اینی خانه را که میبینین در این منطقه دیگه باز خانه های قدیمی قلعه یا قادرو یا قریه قادرو امی خانه است که ثابت مانده. این دیگر ها باز این قسم پخته یا سمت که شده، شاید 70 سال 80 سال کمتر زیادتر شده باشه از اون رازی و معلوم میشه از این درخت ها یا که قریه بوده دیگه، پس آنها که کم مدرن تر شدیم، کم سرکا قیر شد، پانتون های خصوصی و مکتب های خصوصی و تلفن های هوشمند، فیسبوک، واتساپ. از گپا دیگه طرف میره بیایم که بریم. آقای سلام علیک. جور هستی؟ بخیر هستی؟ خوش آمدید در منطقه. قربانتان. صحت شما خوب؟ صحت دوستا تشکر از آمدنتان که ما را یاد بود کردین آمدین در اینجا با ما از نزدیک دیدیم و شما را خوش شدیم از دیدنتان. اینن ببینین که مردم های سابق این رقم در قریه ها زندگی کردن چقدر با محبت صمیمیت صحبت میکنن. اول همی حال اول یک نفر آدم پرسان میکنه باز بعد از او یک کدام چیزی کار داشت. بله. قربان چه تشکر. کاکای من این خانه های سابقه را گفتم شاید یک 70 سال شده باشه. چون از این چیزی که شما گفتین شاید یک 5 سال تفاوت کنه. همون چیزی که شما بین با دقیق گفتین. اصل خانه قدیمی و سابقه در قلعه قادرو به می شکل بوده دیگه، یک قریه بوده دیگه مثل اطراف افغانستان. که اطراف قلعه قادرو است. اصل خود قلعه قادرو مساماس به نام با او شنگ قریه قلعه پسته است که در او به نام قلعه قادرو است. این اطراف قلعه قادرو است. قادرو را کاکای بازده اونو دم یک دیوار نشان دادن گفتن که اولین خانه دم قریه قادرو همیه. خب ما اگر بر شما بگم به خاطر که این زمین ملک از آدم بوده که در زمان امان الله خان مرزای از امان الله خان بوده. همین مرزا عبدالقادر. همون زمین هم از او بوده که بازی که زمین های خود فروخته و رفته دیگه. حال ما قراره که کمی شنیدیم گفت که ده اولادایش در گذارگاه است، اما نمیفهمیم که دیگه خودش حتما به رحمت خدا رفته باشه، خدا مغفرت کنه. اما این زمین ها هم از اون بوده که باز در وقتش ضرورت داشته یا کدام مشکل بوده چیز بوده او فروخته و مردم خریده آباد کرده. اصل قلعه‌ای که به نام قلعه مرزا عبدالقادر مساماس در او گوشه قلعه است که حالا همو یک از برادرای پشتون ما از منگل هستن و در اونجا میشینن. زمین هم از زمان دولت ظاهرخان و نادرخان برشان همطوری او زمان گرفته. از دوره شاه امان الله خان که مرزا عبدالقادر مرزای همون زمان دیگه این چیزی که دیگه حتی اون مکتبی که حالا به نام لیسه سراسیا او اولین مکتبی که تأسیس شده در قلعه قادرو بوده. از اونجا باز سراسیا رفت، از سراسیا در لب سرک رفته که به نام لیسه سراسیا است. طرف لیسه سراسیا فکر میکنم در گزارش قبلی ما رفته بودیم، ما از منطقه سراسیا اونجا گزارش داشتیم. خب به هر صورت کاکای یک چیز دیگر هم که برای ما گفتن که در منطقه قریه قادرو یک کوپراتیف دولتی هم سابق بوده، فکر میکنم که در دوران دکتر صاحب نجیب الله بوده که این کوپراتیف حسابش چه رقمی است دقیقاً امی قسمت ها گفتن. من نمیدانم که تصویرهایش شما شاید ببینین جداگانم، ولی اینمی قسمت ها گفتن. اینا رو کاکایم خودت اگه بگی ما که اگه وقت گپ میزنم باز مرا میگن سن سالت هست اگه گپ زدن هست. اینا تشخیص بزرگوار خدا بیامرزد میگه که عقل در سر است نه در سال. حتما همون قدر کلا داشتی که جستجو کردی تحقیق کردی برای تو ثابت شده که قسم که بگویی باز میگه اینا مبالغه میکنه در هر سرش. یعنی خدا
خیر بتر دوستکای ما را دیگه یگان گپکا. اما گپی است که کوشش میکنیم که خوبی هایی که در وطن ما بوده آدم باید همیشه پاس او را داشته باشه، همیشه باید یاد کنه به خوبی. اگر حال ما مثلا وظیفه ماست که بگوییم که در سابق چی بوده چی شده که بعدها باز همه قسم برای نسل‌های بعدی انتقال داده شود که وطن ما این قسم دستاوردها را داشت، این قسم چیزا را داشت. اگر عرض کنیم از بنیاد یک کوپراتیو اول دمی چهارراه دالوان پیش روی قصر بود که باز با مرور زمان شرایط ایجاب کرد رفت دیدانا، از دیدانا باز نظر به شرایط همون زمان آمد در اینجا که اینی 3 تا گاراژ را که می‌بینی این 3 دانه گاراژ است. بچه‌ها شما کمک کو طرف برین که ما از این قسمت تصویر داشته باشیم. این یک او خال دروازش تبدیل شده 1 تا 2 تا 3 تا. این در پالوگا کم بیایم کاکایم جانا این 3 دانه گاراژ گفتیم. این 3 دانه گاراژ این بود که گودام کوپراتیو بود. کوپراتیوی که مردم کوپون داشت، مردمای دولتی این که مامور دولت ملکی بود یا نظامی بود کوپون داشتن. اگر در نظامی هم ملکیایش بود که کوپون داشتن، صاحب منصب غلگی داشت. اما یا کوپون کسی که داشت میامد از اینجا ماهانه مواد خود میگرفت. کوپون یعنی یک کتابچه که ما در ما هر کس را چی ملکی و چی نظامی کوپون دولتی مواد میدادن، به خاطر که وقت اقتصادام خوب نبود، اقتصادا ضعیف بود. والا نظر با مو شرایط مو زمان اقتصاد اونم قدر بود که مشکل مردم حل میکرد و اینمی کوپون خودش ما 8 سیرار یک آدم متعهل میداد. در یک ماه مثلا چه چیزا میداد این کوپون؟ آن چیزی که تو از مربوط ارتزاق بود، مثلا آرد و روغن و بوره و چای و نخود و لوبیا، هر چیزی که ضرورت یک فامیل مصرف روزمریش بود در می کوپون بود برش. کاش که حالم بتن اگر لطف کنن خو چیزی کم نمیشه. بلکه اگر بتن خردیم امیال نام ما را بتیم نمی نزدیکی یک نمایندگیش می بود کردیم و میرفتیم. تو خدا هر جایسی اگر باز بخواید فراموشت نشیم خدا کنه که دیاد باشیم که نام ما را میتی. قربانت شم. باور کو روزگارا کلش خراب شده. به خدا بزرگ. بشک. خدا خیرته. کاکا راستی همین قدر قصار کردیم، چقدر شیرین صحبت کردیم. اینم دروازه چیزی دروازه گاراژ کوپون هم خود دیدین که در دوران دکتر صاحب نجیب بوده دیگه، دقیقاً اشتباه نکنم. نه همین خودت در قریه قادرو همین جست بود، همین شد، همین زندگی کردیم. ما همین تولدم از زادگاه ما همین منطقه است. و ما اگر وقت شما را ضایع نکنیم پیش از اینکه این قریه نبود ما دوچاره شهر شاید دیده باشید اینجا زمینای دولتی پیش ما بود نزدیک قصر دارلمان. نه چاره شهر که اینجاست، همین زمینایی که زراعت است و فارم پیله‌واری و مکتب آمریکایی و همیا زمینای دولتی پیش ما بود و ما یه جنبی قریه نبود، زمینای زمیان پیش ما بود. هیچ خانه نبود. هیچ خانه بجز اون قلعه قادرو دیگه هیچ خانه نبود. خانه بنا معاباتی و حساب رهایشی چیزی وجود نداشت. ما در اونجا میشتیم یک خانه دولتی بود که دولت به ما داده بود. ما این زمینا ما پیش ما بود، ادارهش و جمع جور سازماندهی کارش مربوط به پدرکلانم بود و کاکایم بود. او دو تا بزرگ خانه ما بود. او زمان اجازه میکرد که وا نظارت می زمینا را اما میکرد. این می جوی که میبینی مسما به نام جوی علاودین است که منطقه علاودین تا دیمازنگ از این جاو میخوره. یک وقتی تو ماهی داشت این زیر پل زمستان در تاریخی زمستان ماه چلا که میامدی در زیر اینجا گرم بود، یا مچم چشمه داشت چرا گرم بود، از این زیر پل مردم ماهی میگرفت. ما دیگه کاکایم قصه کده میرم، ما اون فکر که حالا اگه اینجا مهمی بود ما گود کبره را گل میکردیم ماهی میگرفتیم. آگه کلات میشت باور که یا ویتر اگه بود در ماه روزه در زمان سابق بودم میشتیم مردم میامد شام به خاطر افطاری از اینجا او میبرد یخ از هوای او جوی علاودین سرد است. چی مانده از همین سابقه؟ خیلی نام بعد دیگه چیزی نمونده. خود دیگه اینال از این به اون طرفش ما جگرخون میشم. به هر صورت بسیار تشکر کاکایم، خوش آرام باشیم. بسیار خوش شدم که دیدم. خدا بس قربان. چیزی که تیار است از یار است. پیشانی وازت همه چیز. صحت و جان جوری کامیابیتون از خدا میخوایم، خدا در امان خود داشته باشید. خوش شدیم عزیزان. قربان. بسیار تشکر. فرصت ما هم تمام است.
یک چیز دیگه که بازار در اینجا من ندیدم، قریه قادرو چاره‌ای که می‌برید و نام چاره‌ای دوغابات میگه. اینمی بازار عمومیشون همین چاره دوغابات است. خیر ببینید کاکایم این موضوع هم برای ما خاطر نشان ساخت که امی بازار دیدانا، از امی بازار دیدانا اونا همچنان چی میگیرن؟ امی سودای خدا، امی هر چی که ضرورت دارن به خانه از امی بازار چاره دوغابات که میگم دیدانا نه دوغابات، از اونجا مردم قریه قادرا هر چی که نیاز داشته باشن میخرن. ما این گراج ها را دیدم دیگه، از اینجا حتما کسایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنن در وقت و زمانش از این گراج ها حتما کوپون داشتن، مواد گرفتن. بیایم خداحافظی بکنیم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشیم. تشکر میکنم باز هم کسایی که میخوان پیام کنن یا هم نظرشون ما در پایین هر ویدیو در یوتیوب آریانا شریک بسازین و در پهلویش ما در آغاز هر گزارش از این و بعد چند پیام میخوانم و از شما قلبا سپاسگزاری میکنم و پیامایتان به خاطر میخوانم که همیشه گزارش های ما را تعقیب بکنین و بیننده باشین. این هم گزارش ما از قریه قادرو یا مرزا عبدالقادر که مربوط چاردی و ناحیه ششم شهر کابل. او قدر بزرگ هم نبود این قریه، به او دلیل فقط کش میکنیم تصویر داشته باشیم بر شما. تا فردا خداوند یار و نگهدار همه ما شما.